درود هم میهنان گرامی، من مانی هستم. شما دارید یکی از برنامه های رادیو تلویزیون مانی رو میبینید. این میزه گردی است هفتگی درباره مسائل جاری ایران و من در خدمت آقایان پرویز دستمالچی و بیژن افتخاری هستم. آقای دستمالچی 2 هفته به دلایل شخصی نتونستن حضور پیدا کنند و ما مطالب دیگری رو مطرح کردیم با جناب افتخاری، و اما اکنون دوباره برنامه سنفرمون رو دنبال میکنیم و اون این هست که با این رژیم وحشی و آدمکش به معنای واقعی چه باید کرد؟ راه‌های مبارزه با این رژیم چیست؟ در این حال هم رژیم چیز ثابتی نیست، متناسب با وقایع جهانی منطقه‌ای و داخلی که پیش میاد تغییر تاکتیک میده و سخنانشون عوض میشه، چیزهای دیگری میگن، اما ماهیتش همونی است که از دور خمینی بوده تا به اکنون. از سوی دیگر اپوزیسیون هم در داخل و هم در بیرون از ایران دست به تحرکاتی زده توی 1-2 هفته گذشته و اینها تاثیر میگذارند بر مردم، بر شیوه های مبارزه، بر نوع تقابل رژیم و نوع تنظیم دوربین های کشورهای دیگر که زوم میکنن ببینن که اپوزیسیون چی میگه، حکومت چی میگه، مردم کجا هستن. امروز میخوایم درباره همین اتفاقا سخن بگوییم و موضوع این باشد که تغییر و تحولات که در داخل صورت میگیره و در بیرون از ایران چه تأثیراتی بر رژیم و بر مبارزه مردم علیه رژیم میگذارند و آیا چیزهای دیگری هست که به نظر ما برسه خدمت شما ارائه بدیم یا نه. من برنامه رو با جناب بیژن افتخاری آغاز می کنم و همین موضوع رو با ایشون در میان میگذارم، میکروفون رو بهشون میسپارم. آقای افتخاری و آقای دستمالچی، درود به هر دوی شما، سپاسگزارم از حضورتون در این برنامه و امیدوارم که ساعت خوبی از آموزش و آموزه برای بینندگان ما داشته باشیم. بفرمایید. درود بر شما جناب مانی عزیز و درود بر دوست و استاد ارجمند جناب آقای دستمالچی گرامی. نبود ایشون در این 2 هفته واقعا تاثیرگذار بود. امیدوار هستیم که همواره سلامت باشن و این شانس رو داشته باشیم که در خدمت ایشون باشه و از آموزش‌های ایشون نسل جوان ما استفاده بکنه. جناب مانی عزیز، میگه مدینه گفتی و کردی کبابم. بحث اپوزیسیون خارج از کشور و رابطش با داخل کشور یک داستانی است پر آب و اشک. برای اینکه دقت اگر کرده باشیم به موضوع، اینطوری شده که یه عده‌ای در خارج از کشور این شانس رو داشتن که بیان جلوی تلویزیون و شناخته بشن و از این طریق مدعی بشن که آقا من اپوزیسیونم. چرا؟ چون مثلا وایس آف امریکا و بی بی سی و نمیدونم اینترنشنال و کجا منو به عنوان کارشناس دعوت میکنه و به خورد مردم داخل میده که آقا اینا، ببین اینا کارشناس های اپوزیسیون تشریف دارن. ما اصل معنی اپوزیسیون اصلا فراموش کردیم، گشتیم کنار. واسه خودمون ایرانی ها یه چیز جدیدی درست کردیم به نام اپوزیسیون. اون چیه آقا؟ اینکه هر کی مخالف رژیمه شد اپوزیسیون. و جالبه که مخالفین رژیم از طیف چپ اندر چپ داریم تا راست اندر راست و یهو اینا رو میکنیم اپوزیسیون. بعدم یه تز وزارت اطلاعاتی هم درست شده که آقا ببین اگر این آقا و اون خانم و ایشون و اوشون و فشون با هم جمع بشن این میشه یه اپوزیسیون قوی دیگه.
بنابراین چهرههایی که هیچ تناسبی با هم ندارن، در بسیاری مواردی در مورد در جهت بسیار رد هم دیگه قرار دارن رو ما اصرار داریم که اینا باید کنار هم بشینن. امروز فقط اتحاد، یا دیگه کار نداری که بعد از این من میخوام مثلا جدا بشم از ایران و شما میگی پدرتو در میارم اگه بخوای از ایران جدا بشی. این حرفا همه شده ماسمالی، یعنی هیچ رو ما اینا بحث نکنیم. خب اول اینکه آقا این اپوزیسیون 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 یعنی کی؟ اون چه که در جهان سیاست معنی داره اپوزیسیون حزبی است، گروهی است، دسته ای است که در مقابل دولت قرار میگیره، دولت موجود، و معتقده که من بیام بهتر کار میکنم. چرا میتونه در مقابل دولت موجود وایسه؟ این اون جواب کلیدی است. برای اینکه عقبه اجتماعی داره، یعنی یه بخشی در جامعه میگن آقا این دولت بیورزه است، ولی اگر اوشون بیاد یا اون حزب بیاد اونا برنامهشون خیلی عالی است، ما هم یقشون رو میگیریم میگیم برنامه تو اجرا بکن. خب یه همچین چیزی شما در خارج از کشور میبینید؟ گروه و دسته و حزبی و سازمانی رو میبینید که در داخل کشور عقبه اجتماعی داشته باشه، به واسطه اون بگه من اپوزیسیون این رژیم هستم و میخوام این کار رو اون کار رو بکنم؟ پس چنین چیزی ما اصلا نداریم، چیزی به نام اپوزیسیون در خارج از کشور نداریم. بله یه سری مخالف رژیم داریم که عرض کردم این شانس رو داشتن جلوی این تلویزیون اون تلویزیون بیا معروف بشن بدون اینکه کوچکترین پایگاه اجتماعی در داخل کشور داشته باشن، و بعد اینا بگن که خب اپوزیسیون یعنی ماها، ماها که باید دور هم جمع بشیم، و بعد نتیجهش این داستان ها و نشست هایی میشه که در خارج از کشور گذاشته میشه تحت عنوان اینکه میخوایم آقا با هم متحد بشیم دیگه. من مثلا طرفدار جدای فلان استان، با تویی که میگی فقط تمامیت ارضی، میخوایم کنار هم بشینیم و به یه نتایج خیلی خوبی هم خواهیم رسید. نتیجهش هم میبینید دیگه، اختلافاتیست که میزنه بیرون. یه نکته رو باید توجه کنیم، تا وقتی که احزاب، گروه ها و شخصیت ها وزن سیاسی مشخصی نداشته باشن هیچ کدوم از اینا به درد نمیخوره، به هیچ جام نخواهد رسید. ببینید زمانی شما میتونید بگید که مثلا عرض بکنم فرض بفرمایید شاهزاده رضا پهلوی یه عقبه اجتماعی داره، من نمیدونم 1%، 10%، 90%، من نمیدونم، ولی داره، ما اینو میدونیم که داره، در داخل داره و در خارج هم داره. خب الان من که میرم کنار ایشون بشینم، وزن اجتماعی من چیست که بتونم در مقابل ایشون صحبت بکنم؟ هیچ. کسانی که یه شبه توسط مطبوعات معروف شدن میان میشینن کنار آقای رضا پهلوی، خب نتیجهش هم مشخصه دیگه، وزن سیاسی که نداری که. اگر هم میخوای خودتو به پایگاه رضا پهلوی وصف بکنی، خب اون پایگاه شما رو نمیپذیره، چون یه نفر رو بیشتر نمیپذیره، مگر اینکه در سایه در خدمت باشی، اون خب یه بحث دیگه است. ایناست که متاسفانه باز نشده، کسی هم تو جامعه ما نمیاد اینا رو باز بکنه که بابا جان ما در خارج از کشور اپوزیسیونی نداریم که، یه عده مخالفن، مخالفینم فاقد پایگاه اجتماعی هن، بنابراین عملا به هیچ جا نخواهد رسید، چون باید در کنار کسی بشینید که دارای پایگاه اجتماعی، و اگر تو پایگاه اجتماعی درست مثل دو نفر که میخوان شراکتی رو بکنن، یکی میگه من 1,000,000 دلار میذارم، یکی هم میگه من وجود مبارکم رو میارم تو جلسه، و میگن نه هیچ تأثیری در کار ما نداره، سرمایه داری بیا بتونیم این پروژه رو ببریم پیش. همینه، یعنی داستان به این شکله که یه مقداری باعث سردرگمی شده، یه عده‌ای به خودشون تلقین کردن که آقا من که اصلا جزو چهرهای اصلی اپوزیسیون هستم، برای من باید راه بیفتم اینور اونور جلسه بذارم، اینو دعوت کنم، اونو دعوت کنم، صحنه آرایی کنم، آقای دکتر و خانم پروفسور و اینا رو کنار هم بنشونم و بگیم که
عجب داریم این کار خوب رو انجام میدیم. من بذارید یه مثال بزنم بدون که از اسمی ببرم. شما نگاه کنید از 2388 تا الان و شاید حتی قبل از اون، انواع و اقسام نشست ها تحت عنوان نشست برلین، نشست کانادا، نشست لندن، نشست پاریس، نشست استکهلم، نشست نمیدونم واشنگتن، نشست فلان، همه رو داشتیم. موضوع چی بوده؟ آقا بیا بشینیم دوباره هم به یه جا برسیم دیگه. اول برید اسامی کسانی که در تمام این 15 16 تا نشست رو نگاه کنید، 15 تا 16 تا نشست، 4 تا اسم رو میبینید که همیشه اونجا بودن، همیشه تو این سردسته این داستان بودن. و بعدم آتپوت یا خروجی این 15 16 نشست رو میبینید، همش شکست، دعوای بیشتر، تو سر کله همدیگر زدن. خب به نظر من اون 4 نفری که همواره سلسله جنبان این جلسات هستن آدم احمقی نیستن. وقتی شما خودتونم برید یه نگاه کنید که اسامی ها چی هستش، اون 4 نفر رو ببینید، ببینید که اینا اولا تو تمام رادیو تلویزیون ها فعالن به عنوان کارشناس و استاد و فلان، و بعد هم آدم های احمقی نیستن. برای یه دلیلی داره دیگه این نشست رو باید تشکیل بشه تحت عنوانی که داریم آقا یه کاری با هم میکنیم، اونجا هم به جان هم بیفتن اختلافات شدیدتر بشه. برای این نشست ها تحت عنوان این که بیایم با هم اجماع کنیم یا نمیدونم اتحاد کنیم یا اتحاد عمل بکنیم، عملا تشکیل میشه که این اتفاق نیفته. خب اینم بحثی است که اصلا مفقود شده در ما، کسی بهش جرأت هم نداره، چون افراد گردن کلفتی پشت این قضیه هستن که نذارن این کار به جای خاصی برسه. کلامم رو خلاصه بکنم، یک، بحث موضوع اپوزیسیون در خارج از کشور عملا بدون معناست، برای اینکه شما اگر عقبه اجتماعی نداشته باشی نمیتوانی در مقابل رژیم موجود کار خاصی بکنی. بله مخالفت میتونی بکنی، افشاگری میتونی بکنی، اون کاریست که ما انجام میدیم، مخالفیم و افشاگری میکنیم، راهکار میدهیم، ولی اپوزیسیون رژیم نیستیم که بخوایم بگیم که خب ما رژیم رو اینطوری میندازیم زمین. اپوزیسیون تعریف داره، تا شما وصل به اجتماع داخل نباشی اسمت اپوزیسیون نیست، اسم مخالفه. باید عقبه یا پایگاه اجتماعی داشته باشی. در بین احزاب و گروه های موجود اگه کسی هست که پایگاه اجتماعی داره، عالیه، میشه اپوزیسیون، میتونه حرف بزنه. منتها بازم اپوزیسیون به حد کوپنی که داره حرف میزنه، یعنی اگر 1% اجتماع بهش توجه داره اون در حد 1%، اگر یکی از 25% اجتماع بهش نظر داره اون 25% سهم اپوزیسیون رو خواهد داشت. این از که اینایی که هیچی ندارن میخوام با اونایی که یه چیزکی دارن بشینن، هرگز به نتیجه نمیرسه. نتیجهش چیه؟ در خارج عاقل ها نگاه میکنن میگن بابا یه عده بچه اونجا افتادن به جون هم، نمیدونن اصلا در داخل چه خبره، نمیدونن که در داخل مردم دنبال چی هستن، چی میخوان، چجوری میخوان این رژیم بیفته. نه، اینا نشستن اونجا لذت میبرن از این که اسمشون مطرح بشه و تلویزیون ها بیان باشون مصاحبه کنن. حالا نتیجهش چیز خاصی نیست و تأثیری برای مردم داخل نداره، نداره. حالا اینا اقلا مشهور میشن، یه جایی که میرن 4 نفر پا میشن باشون سلام علیک میکنن و عکس میندازن. حالا اگر من نخوام بدبین باشم که میخوان خودشونو جلوی چشم خارجی نگه دارن، اگه یه موقع قرار شد رژیم چنجی باشه اینا هم مطرح باشه، من اونا رو دیگه واردش نمیشم. بفرمایید جناب مانی. سپاس گزارم جناب افتخاری. میگن حقیقت تلخ است، اما تلخیش از اصلا شیرین تره. این سخنانی که شما میگید جنبه های روشنی از واقعیت درش هست. حال ممکن است که بعضی ها بگن شما دارید ما رو ناامید میکنید، ولی من میدونم که
قصد این برنامه های ما هیچگاه ناامید کردن مردم نیست، آگاه کردن مردم است. پرسش اصلی در مورد اپوزیسیون این است که اپوزیسیون باید در واقع ائتلافی از احزاب و سازمان هایی باشد که پروتکل های روشن، شناسنامه روشن و اهداف روشن ثبت شده و بیان شده دارند. اگر یک آدم بسیار بسیار خوشنامی، شما هر کس را که میخواید بگید، زن باشه یا مرد باشه، بیاد بگه من اپوزیسیون هستم، من رهبر اپوزیسیون هستم، من وکیل مردم هستم، کسی باش دعوا نداره. میگن آقا حزب چیست؟ چه ضمانتی هست که شما این حرفایی که میزنی فردا بهش عمل بشود؟ شما که حزب نداری، تشکیلات نداری، چگونه میتوانی جامعه رو به حرکت در بیاوری؟ اگر سازمان ها و احزاب موجود چپ و راست و میانه و هر شکل دیگری در داخل و خارج بخواهند با شما ائتلاف کنند، با کی و با چی و با کدوم اساس نامه و پیمان نامه باید ائتلاف کنند؟ این مشکل اینجاست که همون گونه که شما گفتید، این افرادند که شهرتی دارند، حال حقشون هم هست، هر کس حرفی زده مردم دوستش دارن، شهرتی هم داره، اما او نمیتواند، چون یه نفر هم که نیستن، ممکنه گفته شما هر کس اومده شهرتی اندوخته مدعی رهبری یا یکی از ستونهای رهبری در اپوزیسیون باشه، جمعشون بکنیم مثلا ممکنه بشه 100 نفر 200 نفر و اینا هیچ کدوم، حالا اگر بگیم 90%شون 95%شون حزب و سازمانی ندارن. من ایرانی واقعا نمیدونم که فلان خانم میخواد چیکار بکنه در ایران. برنامهش برای اقتصاد ایران، برای اجتماع ایران، برای آموزش ایران، نوع دولت، نوع حکومت چیز، همشون حواله میدن به فردا، میگن خب ما حواله میدهیم به رأی عام که بگوین ما چی میخواییم. خب خیلی هم خوبه، ولی شما اول باید بیان کنید که چه میگویید تا مردم بگوین کدام را میخواهند. آقای دستمالچی گرامی، میسپارم به دست شما، چون این بحث خیلی جدی و بحث خیلی داغی است و من فکر میکنم که سخنان شما دوستان و دوستان دیگر در جاهای دیگر که سخن میگویند میتواند راهگشا باشد، گرچه به مقصد رساندن از این راه شاید دشوار باشد. در خدمت شما هستم. جناب مانی، با درود به شما، به جناب افتخاری و همچنین به بینندگان و شنوندگان محترم و سپاس از دعوت. ببینید، شما هر دو دوست گرامی یک بخشی از واقعیت‌های موجود در بیرون از کشور رو گفتید و اگر در این موارد در این باره صحبت نشه، خب به فکر این که چاره اندیشی کنیم نخواهیم افتاد. باید مشکل رو دید چیه، تجزیه تحلیلش کرد، تیکه تیکش کرد، پاسخ هر کدومش رو پیدا کرد و اون وقت یه راه حل ارائه داد. اونایی هم که سیاست مدار هستن، در واقع وظیفه شون ارائه راه حل برای مشکل واقعا موجوده. سیاست مدار کارش فرق میکنه. سیاست مدار کارش از جمله اداره امور عمومی جامعه است و اداره امور عمومی جامعه همیشه با ارائه راه حل مشخص برای مشکل موجود انجام میگیره. فرق میکنه با فلسفه بافی فیلسوف و یا صحبت‌های جامعه شناسانه، روانشناسانه، تاریخی، همه اینا رو میشه بحث کرد، ولی اینا و یه سیاستمدارم از اینا میتونه استفاده بکنه. باید دانش لازم رو داشته باشه، باید فلسفه حکومت رو مسلط باشه، باید جامعه شناسی بدونه و همین چیزایی که
هست تا بتو تاریخ رو بشناسه، تاریخ جامعه و فرهنگ جامعه خوش بشناسه تا بشود راه حل ارائه داد پیدا بکنه. ولی وظیفه اصلیش راه حله. یعنی شما در آلمان موقعی که حزب سوسیال دموکرات و یا چپ ها میان سر کار، هی نمیان بگن که مارکس گفته این خوبه این طوریه، میگن خب گفته گفته، آقا اینو شنیدیم و بعدم تو کتاب ها هست میتونیم بخونیم. شما راه حل پیشنهادیتون برای خروج از مسئله بیکاری چیه؟ اینو جامعه میخواد. حالا اینو به این دلیل میگم که سیاستمدارای ما در خارج از کشورم باید برای مشکل واقعا موجود راه حل ارائه بدن، نه بحثایی که دیگه برای همه شما به درستی گفتید خسته کننده شده. میدونید موقعی که من میشنوم که مثلا فرض کنید جمهوری خواها میبایست بروند و با هم همگام بشن، با هم طرح مشترک، خب تو 30 سال گذشته شما چیکار میکردید؟ خب همین کار رو میکردید. چی شد نشد و دو مرتبه از نو و یا غیره؟ ببینید تمام این مشکلاتی که شما میگید وجود داره، ولی واقعیت این استش که من نمیدونم شما به خاطرتون حتما هست، حتما هم دیدید که موقعی که جنبش زن زندگی آزادی شروع شد و در کوتاه ترین مدت، یعنی در فاصله تقریبا 1 ماهه خودش، به خاطر قدرتی رو که از خودش نشون داد، چه در شهامتش، چه در بحثی رو که برای سیاست آورد و چه در برتری اخلاقش که توی خیابون وایساد گفت اگر میزنی بزن، به مادرم بگویید دیگر دختر ندارد، و زانو زدن زمین، دستاشون رو بالا کردن، به نیروهای انتظامی گفتن بزنید. میدونید این برتری اخلاقی یک نسل جدید رو نشون میده که در ظرف کوتاه‌ترین مدت، یعنی 1 ماه، تمام اقتدار و آنچه را که یک حکومت دینی توتالیتر ساخته بود اقتدارش رو از بین برد. این مال چیه؟ مال چه چیزی باعث شد که این بشکنه، این اقتدار بشکنه که دیگه هم نمیتونه درستش کنه؟ میدونید این قدرتی است که این بخش از خودش توی خیابون نشون داد. یعنی سیاست ابزار کارش قدرته، قدرت از جمله قدرت اخلاقی این بخشه، قدرتی است که میاد توی خیابون وای میسه و میگه بزنی میزنم، دیگه تحملت نمیکنم، اینم روسریم، آه نماد تو، من اینو نمیپذیرم. حالا من میخوام اینو بگم که تجربه 30 سال گذشته، شما حتما به خاطرون تو میاد، اینو داشتم میگفتم، موقعی که بی بی سی با 2 جوان ایرانی در تهران صحبت کرد، جوانای 21-22 ساله، این 2 جوان موقعی که برگشتن گفتن آقا شما رفتید یه سری آدمایی رو که حرفای تکراری خسته کننده میزنن و اطلاع هم ندارن به عنوان کارشناس برمیدارید میارید و ما دیگر اون رو گوش نمی کنیم، ما اطلاعاتمون رو از جاهای دیگه میگیریم، راستم میگه، برای اینکه 25 سال حرفایی رو زدن که یه مرتبه در درون ایران اتفاق دیگری افتاد، چه در درون ایران 25 سال تا 30 سال تبلیغات شد سر این که آقا فقط در چارچوب اصلاحات حکومت بمانید، حرف زیادی هم نزنید، انتخابات هم اگر تقلب میکنن به شما هم اجازه نمیدن، استصوابی هم هست، با وجود این بروید رأی بدهید، درسته؟ همه اینا رو گفتن.
یک مرتبه از اون جنبشی که در سال 88 میگفت رأی من کو، یعنی در چارچوب نظام بود، از اون چارچوب و از اون رهبری عبور کرد، اومد گفت آقا مولا باید بره گم بشه، اصلاحات هم شدنی نیست، تمام نظام باید برچید. این اتفاق افتاد. این اتفاقی که در ایران افتاد، اتفاقاتی که افتاد، نشون میده که با وجود تمام تبلیغات سویی که از بیرون شد، حالا یه بخش عوامل جمهوری اسلامی دست داشتن یا نداشتن، یه با وجود تمام ایران از درون ایران خیزشی انجام گرفت که در تاریخ ایران و منطقه میماننده و تمام سازمان ها و دم و دستگاه هایی که در بیرون نظریه پردازی میکردن یا از این حرف ها میزدن و اینها و خودشون رو رهبر میدونستن حالا به انواع اقسام مختلف، همه رو شست گذاشت کنار و همه هم افتادن پشت اونا. میدونید؟ به همین دلیل من هیچ ناامیدی ندارم با وجود این اشکالاتی که در خارج از کشور است و شما به درستی دست روی اشکالاتش گذاشتید، اما اون راه خودش رو رفت و راه درست رفت و تونست در کوتاه‌ترین فاصله اقتدار یک حکومتی رو که نیم قرنه تمام امکاناتی رو که وجود داره در جامعه تو دست اونه اقتدارشو بشکنه، اقتداری که دیگه نتونستن بهش اینو درستش بکنن. نمیشه، شدنی نیست. یک انقلاب فرهنگی از پایین و سیاسی و غیر ایدئولوژیک انجام گرفت و گرفته و همین الان کسانی که از ایران میان به من میگن آقای دستمالچی اصلا شرایط عوض شده از بنیاد، حتی در شهرهای مذهبی نه تنها زنها به هیچ کدوم از این فشارها توجه ندارن، شما اخبار رو هر روز میبینید که چه فشاری میارن روی زنان، بلکه مردها هم آمدن در پشتیبانی از اونها و در برابر آمران به معروف و ناهیان از منکر میستن. به همین دلیل اشکالات شما درسته، وارده، باید اپوزیسیون خارج یه سری کارا رو کرده، ولی این اشکالات اساسی که شما میگید داره. اما من هیچ ناامیدی ندارم، میبینم که ایران راه خودشو داره میره. مرسی. بله، سپاسگزارم. جناب افتخاری، شما میدونید که ایرانیان برون مرزی، چون من اینجا رو بیشتر از داخل میشناسم، ظرفیت تشکیل احزاب نوین و مدرن رو دارن، اما این ظرفیت به عمل نمیرسه، چرا که شاید مسئله نخستین زندگی ایرانیان برون مرزی زندگی خودشون در برون مرزه، کار دارن، زندگی دارن، بیا برو نمیدونم مدرسه، بچه، دانشگاه و شغل و خیلی چیزای دیگه. با این همه شما فکر میکنید که برای برطرف شدن این کاستی در مخالفین جمهوری اسلامی در برون مرز که شمارشون هم زیاده و دیدیم که هر جا که شرایط به وجود بیاد تمام انرژیشون رو به کار میگیرن، برای اینکه این انرژی تبدیل بشه به یک سازماندهی متکثر، که درسته همه ما نمیتوانیم خود را در یک حزب ببینیم، نمیشود، جامعه ایران جامعه متکثری است، برون مرزی هم همینطور، اما میتوانیم در احزاب و سازمان ها و نهادهای گوناگونی شکل بیابیم، بعد با هم وارد گفتگو شویم، چون دیگه معلومه من چی میگم، یعنی من که شخص من، نه سازمان مورد علاقه من چی میگه، حزب مورد نظر شما چی میگه، اونی که احزاب چی میگن، اونجاست که دیگه روشن میشود با هم
نشست و گفتگو کرد، به عبارت دیگه معامله کرد. چاره اندیشی شما در این دوران حساس چیست؟ بفرمایید. میکروفون. بله، ببینید جناب مانی عزیز، من در ارتباط با موضوع اپوزیسیون اعتقاد دارم که اگر اپوزیسیون که حالا بگیم یه حزب هستن، بذارید مشخصا بگیم یه حزبی، اگر در داخل پیوند نداشته باشه، یعنی فاقد پایگاه اجتماعی باشه، عملا جز یک تئاتر چیز دیگه ای نخواهد. برای اینکه فرض بفرمایید اصلا 7-8-10-20 نفر جمع بشن یه حزبی رو تشکیل بدن، بعدم مثلا بگیم اسمش رو بذارن حزب سوسیال دموکرات ایران، مثلا در همین آمریکا تشکیل بشه، بعدم بین ایرانی های خارج از کشور تبلیغ کنن، بعضیا بیان بعضیا نیان. میدونید دیگه، اولا بر اساس آمار معمولا 90% جامعه کمتر به مسائل سیاسی اینا کار دارن، میخوان زندگیشون رو بکنن. آره یه 10% هم توجه بکنن. خب اگه مثلا ما در خارج از کشور فرض کنیم 8 میلیون داریم، 10% هم به سیاست توجه کنن میشه 800 هزار نفر، حالا از اون 800 هزار نفر 10% هم به یه حزب توجه کنن میشه 70-80 هزار نفر. اگر یه همچین اتفاقی میفته که ما تا این 40 سال اخیر ما چنین چیزی ندیدیم، بنابراین تلاش برای این که بگیم بریم یه مجموعی رو به وجود بیاریم به تنهایی کافی نیست، باید اعتماد داخل جذب بشه، وگرنه ما حزب و گروه و دسته که کم نداریم که، منتها همه اینا در حد 100 نفر و 200 نفر و در این حدود باقی موندن. چرا؟ چون نتوانستن با داخل ارتباط برقرار کنن. حالا نقطه ضعف ایناست یا شاید نقطه ضعف از داخل است. شاید از داخل است که برای مدتی ملت ما سیاست زده شده بود، یعنی از سیاست زده شده بود. با دیدن رفتارهای جمهوری اسلامی از هرچه سیاست حالش به هم، با دیدن خیانتهای احزابی مثل حزب توده و اکثریت حالش از سیاست به هم، با رفتارهایی که مجاهدین نشون دادن رفتن به سمت دشمن ایران و همکاری با او، حالشون از سیاست به هم بخورد. شاید به ایناست که پیش زمینه فکری ایجاد کرده که داخلی ها توجهی به خارجی ها نداشته باشن. و خب جمهوری اسلامی همطور که آقای دستمالچی گفتن یه راه حل گذاشته بود، اصلاح طلبی در درون رژیم. به این دلیل یه موقعی واقعا طرفداری از اصلاح طلبان عمده فعالیت سیاسی بود که در داخل انجام می شد و خب خوشبختانه این توهم شکست، از بین رفت به دلیل نقطه ضعفایی که داشت. در خارج از کشور به نظر من رسانه های دشمن یا رسانه هایی که میخوان جمهوری اسلامی سر کار بمونه به طور هماهنگ در اختیار اصلاح طلبا بودن و بنابراین و شاید هنوزم هستن، بنابراین اصلاح طلبا صحنه اصلی خارج از کشور به دست داشتن و احیانا کسانی رو می آوردن که تزشون به اونا نزدیکتر باشه. اینها شناخته شدن و در نتیجه به عنوان اپوزیسیون خارج از کشور مطرح شدن. این هم داره میشکنه، این توهم هم از بین میره. همونطور که نسل جدید ما با دقت متوجه شد که سیاست های داخلی جمهوری اسلامی جز حق بازی چیزی نیست و در مقابلش ایستاد و فعالیت مستقل خودش رو جدا از هر حزب و گروه و دسته آغاز کرد، من عرض میکنم که به مرور الان توجهش معطوف به خارج شده و در خارج هم به نظر من داره رصد میکنه که کیا هستن که میخوان استاتس کو یا موقعیت موجود حفظ بشه. میبینن اینا رو، کیا هستن که دارن تئاتر بازی میکنن، تئاتر سرگرم کننده، و احیانا کیا هستن
که حرف میزنن، حرف منطقی میزنن و یه چیزی میگن که به درد اونا میخوره. بنابراین در خارج از کشور این احزاب و گروه ها بدونن که الان زیر سپاتلایت هن، نور روشون افکنده شده، نگاهشون میکنن در داخل و دیگه این چهرهایی که الان میبینید صحنه رو شلوغ کردن، بیا همبستگی کنیم، بیا منشور صادر کنیم، بیا اتحاد کنیم، اتفاق کنیم، فلان کنیم، یواش یواش روشن میشه ماهیتشون برای نسل جوان. اگرم امیدکی به اینا داشتن میبینن که اینا بیشتر نمایش و بازی و دعوا سر اینه که کی خودشو مطرح کنه که بتونه از کمک‌های خارجی ها استفاده بکنه بیشتر. با این تفسیر من عرض میکنم اتفاقا موقعیت خوبی است برای گروه هایی که دارای اصالت هستند خودشون رو مطرح کنن. چگونه باید این مطرح بشه؟ ببینید فکر نمی کنم خیلی پیچیده باشه. ما باید بلوک هایی داشته باشیم به این مفهوم که احزابی که در یک مسیر نگاهشون یک مسیره، ممکنه راه های رسیدن به مسیرشون مختلف باشه، باید در کنار هم قرار بگیرن. مفهومش این نیست که با هم متحد بشن، نمیتونم یه شکل بشن. مفهومش این است که یک بلوکی به نام مثلا بلوک چپ تشکیل بدن، احزاب و گروه هایی که طرفدار پادشاهی مشروطه هستن یه بلوک تشکیل بدن، احزاب و گروه هایی که طرفدار جمهوری، حالا از نوع انواع جمهوری، سوسیال دموکراسی، نمیدونم دموکراتیک، هر چی که هست، اینا با هم باید بلاک تشکیل بدن، بعد این بلاک با هم اتحاد عمل به خرج بدن. این شاید کمک بکنه که در آینده هم در ایران ترانزیشن و انتقال قدرت با کمترین دعوا پیش بره. بنابراین خبر خوب این استش که دوستان خارج از کشوری که احزاب و گروه هایی دارید که دارای اصالت هست، دنبال بازی و نمیدونم سرگرمی نبودید، بدونید الان جوان ها شروع میکنن شما رو مورد توجه قرار دادن. موقعشه که سعی بکنید بلاک های سیاسی خودتون رو تشکیل بدید تا بتوانید در آینده با یک نوع همکاری یا اتحاد عمل در مقابل این رژیم بیستید. این اون چیزیست که من امیدوارم اتفاق بیفته. من فکر نمی کنم الان دیگه ما حزب و گروه سیاسی کم داریم در خارج از کشور، ولی معروف نیستن، شناخته شده نیستن، این شانس رو نداشتن که کسی بهشون توجه بکنه، امکانات نداشتن، اینا هست، ولی به نظر من موقعش تلاش کنن از طریقهایی مثل اینستاگرام خودشون رو در داخل کشور و عقایدشون رو در داخل کشور معرفی کنن تا اونجا که میتونن، و من فکر میکنم الان دیگه جوانها بهشون اقبال خواهند کرد، جوانها حرفاشون رو بهش توجه خواهند کرد و انتخاب خواهند کرد. اون وقته که اونا میتونن خودشون رو به عنوان اپوزیسیون معرفی کنن، چون در داخل دارای عقبه اجتماعی خواهند بود. بفهمید باش. بله، نکته که شما گفتید شاید برای برخی ها کاملا تازه باشه و اون که نورافکن های سیاست ایرانی ها در برون مرز و داخل داره جابجا می شود و روی افراد و نگاه های دیگری از مخالفین اپوزیسیون می ایستد. یعنی کلاسیک ها رو که به گفته شما بیشتر دارن نقش بازی می کنن، تئاتر بازی می کنن، آرام آرام داره می شناسه و می بینه که از اونجا امیدی به وجود نمیاد، دارن بر می گردن به سوی کسانی که اصالت دارن. این نکته خیلی جالبی است. امیدوارم اونایی که میشنوند به این موضوع با دقت بیاندیشند، چون این سرنوشت ایران در دست همه ایرانی ها باید باشد و درست شود و هیچ جنایی از جامعه ایران مگر مخالفین دموکراسی، مگر فاشیست ها،
مگر طرفداران رژیم نباید حذف بشوند، فقط اونها باید حذف بشوند که در برابر تحول در ایران ایستاده اند، اونم حذف فیزیکی نه البته. موقعش هست که هر سازمان و حزبی نهادی که وجود داشته و دارد یک بازنگری جدی بکنه و خودش رو آماده کنه برای صحنه بعدی، حرکت بعدی که بیگمان در راه خواهد بود. تا نظر آقای دستمالچی در این زمینه ها چی باشد و چه راه حلی ایشون داشته باشد؟ بفرمایید. ببینید، یکی از مشکلاتی که وجود داره در بیرون مرز این هستش که بیرون مرز عمدتا کسانی فعال هستند توی بخش های مختلف که متعلق به نسل پیش از انقلاب اسلامی هستند و در همون دوران فریز شدند. بحثایی انجام میگیره کاذب و خب شما میبینید که آنچه که در ایران گذشت با زن زندگی آزادی هیچ کدوم از بحثای مربوط به اینا رو نمیپذیره. یا یه سری سازمانایی وجود دارن که یه ویزیتن کارت ویزیت بیشتر نیستن، تو جیب یه نفر یا دو نفر، و اون دون یه نفر یا دو نفر مثلا 25 سال، 30 سال، 20 سال رهبر همون تشکیلاته. تشکیلاتی که 5 6 تاشون هم با هم جمع میشن توی یه اتوبوس جا نمیگیرن، ولی طوری رفتار میکنن که گویا مثلا تمام ایران با ایناست و یه سری تصوراتی دارن که جامعه ازش گذشته. میدونید، به همین دلیل ما توی ایران این مشکلات رو نمیبینیم و حرکتی که انجام میگیره مجموعه جریانات اینطوری رو پشت سر میذاره میره و معیارهایی رو میاره که همه معیارهای برون مرزی ها رو به هم میریزه و ریخته و جلوتر رفت و همه کسانی که مدعی بودن رهبری میکنند یا رهبرانند انگوش به دهن موندن که چیکار کنن و افتادن دنبال این جریان و الان که یه ذره فروش کش کرده بازم میخوان پا بگیرن، ولی فکر نمی کنم این بار بشه. و یک سری تصوراتی، ببینید، یه موقعی مد شد به اینکه قانون اساسی اگه ما بنویسیم همه مشکلات تو و بیرون رو حل میکنه. 4-5 تا قانون اساسی هم نوشته شد، هیچ تأثیری توی چی نداشت. برای اینکه اگه قرار بود شما قانون اساسی بنویسی جامعه را عوض بکنی، خب خیلی این دستگاه های اطلاعاتی دشمنان مثلا جمهوری اسلامی خب میدادن بهترین پروفسورای دانشگاه ییل توی دانشگاه ییل که استادان حقوق بین الملل و قانون اساسی یه دونه می نوشتن قال قضیه رو می کندن. هیچ چیز نشد، اصلا بحث هم انجام نشد. بعد شروع شد که اگه منشور بنویسیم درست میشه. بعد کار به اینجا رسید که اگر ما یه دی رو کنار هم بچینیم درست میشه. ببینید، موقعی که من میگم من میخوام با این و این و این بشینم به اصطلاح از جریانات متفاوت، درسته؟ اگر راست بگم و صادق باشم در این نظر و دیگرانی هم که شرکت کردن صداقت دارن و راست میگویند، در نتیجه ما باید بتوانیم در هر شهری که هستیم این طیفا با هم بشینیم. هیچکی با هیچکی نمیشینه. یعنی آنچه که در اونجا گفته میشه در پایین حاضر نیستن بکنن، قبول ندارن به خاطر بحثای کاذبی که وجود داره. اما من فکر میکنم یه چند تا اصولی هست که میشود اگر میخوایم جامعه ایرانی برون مرز رو حرکت در بیاریم و سازماندهی شده به حرکت در بیاریم.
و رهبری که درست می شود و رهبرانی که درست می شود بیرون آمده از یک انتخابات دموکراتیک آزاد این ایرانیان در بیرون است، چاره ای نداریم که بر سر 4 تا یا 5 تا اصل توی شهرهای خودمون انجمنهای ایرانیان آزادی خواه رو درست کنیم. میدونید که بر اساس تصور آینده‌ای که داریم ساختار داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی اگر ما میگوییم ما طرفدار یک نظم دموکراتیک متکی به اعلامیه جهانی حقوق بشر هستیم و تمام افراد ملت ایران صرف نظر جنسیت، دین، مذهب، مرام، مسلک در برابر قانون متساوی الحقوق هستند، اگه این اصول رو قبول داریم و قبول داریم حفظ تمامیت ارضی ایران رو، خب انجمن ایرانیان آزادی خواه بر اساس رفتن جمهوری اسلامی یک نظم دموکراتیک پارلمانی، اعلامیه جهانی حقوق بشر و خواست انتخابات دموکراتیک آزاد و سالم تشکیل بدیم. این انجمن ها بشینیم ما به عنوان گروه های متفاوت ملت، عین گروه های متفاوت ملتی که تو امریکا هست دیگه، تو جامعه امریکا کار میکنه، یه دشون جمهوری خواهن، یه دشون دموکراتن، یه دشون اینن، یه دشون تو آلمان که بیشتر، و انتخابات بکنیم، یعنی در این واحد برلین انجمنش انتخاب بکنه 5 نفر خودشون رو کاندید بکنن برای اداره این چیز، اینا رأی بدن. اون وقت اگر رأی دادن و من رو نپذیرفتن بلکه یکی دیگر رو، تن من بدم به این بازی دموکراتیک و بعد بتوانیم نماینده بفرستیم برای یک کنگره دیگری که اون نماینده رهبری رو یا هیئت رهبران رو انتخاب بکنن. یعنی اون بازی رو بکنیم که تو جوامع دموکراتیک تمام سازمان‌های دموکراتیک انجام میدن، از سندیکاهای کارگری گرفته تا احزاب سیاسی تا غیره، جوامع مدنی. ما اصلا قبول نداریم، میگیم آقا یا این حرفی رو که من میزنم بپذیر یا اصلا ما دشمنیم. حالا دشمنی تو بعدی، بد اخلاقی، اصلا خانوادگی جد در جد بد بودی، خب نمیشه اینطوری. یعنی قبول نداریم این بازی رو، بازی دموکراتیک رو، قواعد دموکراتیک رو، رهبری که برآمده از رأی باشد. خب اگر این منشورها کارسازه و یه عده‌ای توافق کردن، طرفداران اون منشور و اون افرادی که توافق کردن در شهرهای مختلف بشینن، مگر افراد سرشناسی نیستن که میگن ما 10 میلیون فالوور داریم؟ خب افرادتون با مال 10 میلیون شما، با 5 میلیون اون، تو شهرهای مختلف بشینن عین شما، چرا نمیشینن؟ یعنی یه جای جریان میلنگه. من فکر میکنم اگر بخوایم خارج از کشور رو از این شرایط بیرون بیاریم و یک نهادی درست بکنیم که بدنه حرفش رو گوش بکنه، فقط از راه تشکیل انجمنهای آزادی خواه مستقل واحدهای شهری که انتخابی عمل میکنه، نه اینکه من فکر میکنم من به به بچه رهبر خوبی هستم و توی یه زد و بند حالا به هر ترتیبی. نمیشه، عمل نکرده. شما ببینید وضع گروه های واقعا موجود رو که تمامشون تو 30 سال گذشته فرقم نمیکنه کدوم کنگره درست کردن، کنگره ملی، این و اونو همه شکست خوردن، ولی دست که بر نمیدارن. قبل از جنبش زن، زندگی، آزادی، تظاهرات اگر اتفاق می افتاد در شهر برلین یا جای دیگه که من شاهد هستم، 20 نفر 30 نفر بودن، 40 نفر بودن.
جنبش زن زندگی آزادی بیش از 100,000 نفر رو توی برلین آورد، چیزی که در تاریخ آلمان بی سابقه است به خاطر همبستگی با درون ایران. مرسی. بله، درود بر شما. خب دوستان، وقت برنامه به پایان رسید، اما دقیقم میاد که خواهش نکنم از شما هر کدوم 3 دقیقه اگر سخن دیگری دارید بفرمایید و پس از اون برنامه رو ببندید. آقای افتخاری. بله، من فقط میتونم جمع‌بندی بکنم که اینهایی که در خارج از کشور هستند و مدعی اپوزیسیون هستند توجه بکنن که در مدعی داخل رهبری اپوزیسیون منظورتونه؟ مدعی رهبری اپوزیسیون هستند توجه کنن که در داخل اون جوانهایی که انقلاب زن زندگی آزادی رو راه انداختن کار خودشون دارن میکنن و فکرم نمی کنم رهبری شما رو بپذیرن. بنابراین به جای که انرژیتون رو بذارید روی موضوع رهبر تراشی برای یه مجموعه که اصلا به شما توجه نداره، من توصیه میکنم وقتتون رو انرژیتون رو بذارید ببینید چجوری میتونید به اونها کمک. از این طریق ممکنه حتی با شما پل ارتباطی برقرار کنن و اتفاقا از این راهی که ممکنه به جایی برسید اگر دنبال رهبری هستید، وگرنه اینکه در این خلأ موجود شما بخواید اینور بزنی و اونور بزنی و با این و اون بشینی و بعدم هیچ نتیجه نرسی، بدتر موقعیت خودت رو ضعیف میکنی در چشم جوانهای داخل کشور. جوانهای داخل کشور اهل عمل هن. وقتی میاد جانشو میذاره توی دستش میاد تو خیامون، اهل عمله، حرف رو زیاد شنیده، بنابراین خیلی زود تشخیص میده که آیا شما جدی هستی یا داری تئاترت رو بازی میکنی. بنابراین توصیه میکنم خودتون رو هماهنگ کنید با جوانهای داخل، سعی کنید با اونها در ارتباط قرار بگیرید، سعی کنید به قیام و انقلاب اونها کمک بکنید از هر راهی که ممکنه و بدونید اونها هم تشخیص میدن. شامورتی بازی رو همه تشخیص میدن. جوانهایی که به مسائل سیاسی توجه دارن خیلی باهوشتر از اونایی هستن که شما فکر میکنید، که جلوی صحنه رو ببینن و پشتش رو حدس نزنن. بنابراین من توصیه میکنم دوستانی که مدعی رهبری اپوزیسیون در خارج از کشور هستند سعی کنن در خدمت انقلاب زن زندگی آزادی قرار بگیرن و از این طریق برای خودشون عقبه اجتماعی به وجود بیارن. بفرمایید. بله، سپاس جناب دستمالچی. شما هم 2 دقیقه اگر سخن تازه تری داریم بفرمایید. ببینید، منم فکر میکنم که فرض بکنید که ما موفق بشیم، حالا ما منظورم ایرانیان برون مرزه، که امکانات اینترنتی ماهواره‌ای مجانی در اختیار ملت ایران قرار بگیره. این چه خدمت بزرگی به جنبش در درون ایران میکنه؟ این خدمت میکنه و یا حرفای بسیار بسیار خوب من که 100 بار زدم؟ میدونید، شما فرض بکنید که الان که اعتصابات کارگری بسیار گسترش پیدا کرده و این اعتصابات کمر نظام رو خواهد شکون و شما میبینید جنبش زن زندگی آزادی میشه، اعتصابات کارگری میشه، اعتصابات معلمان میشه، بازنشستگان می... یعنی دائما یک چیزی در حال جریانه. شما فرض بکنید که ما بتوانیم از طریق سندیکاهای کارگری جهانی امکانات مالی گسترده برای کارگرانی تأمین بکنیم که اونا رو از کار بعدن بیرون میکنن، ما نظام رو میشناسیم، دستگیرشون میکنن، زندانی میکنن و خانواده بدون نان بیار خانه میمانن. این مهمتره یا
این بحث هایی که 10 بار گفتیم، اصلا من از این حرکت میکنم که همه این رهبران رهبرند و حرفای بسیار بسیار خوب میزنند، اصلا قبول میکنم. به قول قمارباز ها ساموار، ندید قبول میکنم. اما شما علاوه بر این حرفای خوب چه کمک واقعی برای اونهایی میتونی بکنی که چشماشون رو زدن با تفنگ های ساچمه ای کور کردن؟ میدونید آخر کمک کردن که فقط این نیست که ما بشینیم بگیم که به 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 به. من اصلا حرفای شما رو قبول دارم، فرزند درست می، در نتیجه بپردازن به این جریانات، کارهای دیگه ایران که مثلا شده، تظاهرات، اعتصابات و غیره، ادامه بدن. خوبه مراجعه به سازمان های بین المللی، به پارلمان ها، به سیاست من. اینا همه کارهای خوبی است که انجام میگیره، ولی کافی نیست. ما باید علاوه بر این فشارها امکانات واقعی، ما میتوانیم 6 میلیون ایرانی تو خارج از کشور، بسیاریشون میلیونرن یا یه بخشش، این ارتباط اینا این امکانات رو فراهم بکنیم برای درون ایران تا بتواند از پس این نظام بر بیاید. مرسی. سپاس از هر دوی شما گرامیان، جناب بیژن افتخاری و پرویز دستمالچی و از شما همراهان برنامه. ما این مباحث رو ادامه خواهیم داد، گام به گام به سوی آگاهی و روشنایی بیشتر. شادکام باشید. بدرود.